سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با هم دیگه ببافیم. هم کلاه زمستونی و گرم کن هست و هم به خاطر این قسمت بافت که به این شکل بافتین به این صورت قرار میگیره. آفتابگیر هم هست و آفتاب توی چشم و صورت نمیفته. که من برای بافتش از کانوای آلیز کتان گلد استفاده کردم که همطوری که میبینید این هم مشخصاتش هست و ضخامت کانوا به این صورته. قلاب هم از قلاب شماره 4.5 استفاده کردم. نکته خاصی نداره. بریم که با هم دیگه ببافیمش. برای شروع باید به اندازه دور تا دور سر زنجیره بزنین و تعداد زنجیرهاتون باید مضربی از عدد 12 باشه، یعنی بر عدد 12 بخش پذیر باشه. یا میتونید به این شکل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 به این شکل بشمارید زنجیراتون. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 به هم ترتیب بشمارید تا اینکه این تعداد زنجیراتون به اندازه دور تا دور سرتون باشه. خب حالا وقتی به اندازه دور تا دور سرتون زنجیره زدید، حالا به این شکل قشنگ زنجیراتون رو صاف میکنید که هیچ پیچ و تابی توش نداشته باشین و میارین توی اولین زنجیره بس میزنین و زنجیرها رو گرد میکنین به این شکل. حالا شروع رج 1 2 3 تا زنجیره میزنیم که این 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند حساب شه و به ترتیب از همونجا شروع میکنیم و توی هر پایه توی هر زنجیره یک پایه بلند میبافیم و باید تا آخر رج به اندازه‌ای که زنجیره داشتیم پایه بلند داشته باشیم به این شکل. بافت رو هم توی این حلقه های پشتی انجام میدیم. به ترتیب روی هر زنجیره یک پایه بلند میبافیم و آخر رج باید به اندازه تعداد زنجیره هامون پایه داشته باشیم. مثلا اگه 72 تا زنجیره زده بودیم، الان هم باید 72 تا پایه بلند ببافیم به این شکل. خب ببینید من این رج رو تا آخر بافتم. حالا از رج 2 میخوایم شروع کنیم طرحمون رو ببافیم. من میام توی سومین زنجیره‌ای که اول رج زدم شلال میزنم و وصل میشم به رج 2. شروع رج 2 تا زنجیره میزنم. حالا اینجا 7 تا پایه رو برجسته از جلو میبافیم به این شکل. نخ دور قلاب میره زیر پایه، نخ میگیریم میاریم بیرون. 3 تا حلقه روی قلاب داریم طی 2 مرحله 2 تا با هم یکی میکنیم. از پایه اول بافت رو شروع کردم و 7 تا پایه برجسته از رو میبافم. 2 3 4 5 6 و 7. ببینید 1 2 3 4 5 6 7. 7 تا پای برجسته از رو که بافتیم. حالا میایم 2 تا پایه رو از پشت میبافیم به این شکل. قلاب از طرف پشت میاد، پایه میاره پشت قلاب و نخ میگیریم میاریم بیرون، پایه بلند میبافیم. 1 2.
بعد از این که 2 تا پایه بلند برجسته از پشت بافتیم، حالا روی این پایه یک بالای پایه، یعنی داخل گندمیش، یک پایه بلند ساده می بافیم. بعد 2 تا زنجیره میزنیم و دوباره توی همون پایه یک پایه بلند ساده می بافیم به این شکل. حالا دوباره 2 تا پایه بعدش رو برجسته از پشت می بافیم یا برجسته از زیر به این شکل. حالا همین کاری که از اینجا تا اینجا کردیم، از پایه اول تا پایه 12 کردیم، تا پایین رج دیگه تکرار میشه. الان من اینجا باید 7 تا پایه برجسته از رو ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه برجسته از رو که بافتم، 2 تا پایه بعدش برجسته از زیر می بافم. 1 2. بعد روی این پایه یک پایه بلند، 2 تا زنجیره و یک پایه بلند دیگه می بافم. حالا دوباره اینجا 2 تا پایه برجسته از زیر می بافم. به این شکل. همین بافت و دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. همطور که میبینید طبق الگویی که گفتم، اگه درست بافته باشید پایان رج باید 2 تا پایه برجسته از پشت بافته باشیم. حالا این قسمت رج 3. شروع رج اول بس میزنم توی اولین پایه رج. شروع رج 3 2 تا زنجیره میزنم. حالا این قسمت اول رج یه دونه رو میخوام کاهش بدم. 2 تا پایه رو با پایه بلند برجسته از رو با هم میبافم. روی اولی یه دونه نیمه میبافم، روی دومی هم یه دونه نیمه میبافم به این شکل. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنم. بعد 3 تا پایه بلند برجسته از رو ثابت میبافیم. 1 2 و 3. و این قسمت دوباره یه دونه رو کاهش میدیم. روی اولی یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه، مرحله اولش رو میبافیم، مرحله آخرش رو نگه میداریم روی قلاب و بعدی هم به همین شکل یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنم. این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم به همون شکلی که بوده. حالا توی این فضای که حاصل 2 زنجیره رج قبل هست 7 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. و دوباره میایم این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1 2. خب دیدید که چیکار کردم؟ همین کار رو دیگه تا پایان رج
تکرار میکنیم و من یه بار دیگه میبافم که ببینید به چه صورت هست. اول یه دونه کاهش، بعد 3 تا پایه ثابت، دوباره یه دونه کاهش. 7 تا پایه این قسمت تبدیل میشه به 5 تا پایه. بعد 2 تا پایه برجسته از پشت، توی فضای 2 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 7 و روی این 2 تا پایه برجسته از پشت هر کدوم یک پایه برجسته از پشت میبافیم به این شکل. رج 3 رو تموم کردم، میریم برای بافت رج 4. شروع رج همیشه 2 تا زنجیره میزنیم و رج 4 هم میخوایم مثل رج 3 این قسمت های یه دونه اینور یه دونه اینور کاهش بدیم. پس پایه اول روش ببینید این دوتا الان با هم یکی شده و یک پایه حساب میشه. یک پایه بلند برجسته از رو به صورت نیمه، روی پایه بعدیش هم به همین شکل. حالا دوتا رو با هم یکی میکنم. اینجا یه دونه پایه بلند برجسته از رو ثابت میبافم و اینجا این دوتا رو دوباره با هم یکی میکنم و به اصطلاح کاهش میدم. 5 تا پایه تبدیل میشه به 3 تا پایه. 2 تا پایه بلند برجسته از پشت، اینجا 7 تا پایه بلند برجسته از جلو میبافیم یا برجسته از رو. 1 2 3 4 5 6 و 7. بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1 2. حالا دیدید که اینجا به چه صورت بافتمون انجام شد. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. رج 4 رو تموم کردم، بست زدم، 2 تا زنجیره زدم، شروع رج 5. توی رج 5 اینجا الان ما 3 تا پایه داریم، 3 تا رو میخوایم با هم یکی کنیم. روی اولی یه پایه بلند برجسته از روی نیمه، روی دومی هم به همین صورت، سومی هم یه دونه نیمه. خب حالا 3 تا رو با هم یکی میکنم. اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم. 1 2 و این قسمت مثل رج قبلی 7 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و از اینجا به بعدش دیگه تکراره. الان اینجا من دوباره باید این 3 تا پایه رو با هم یکی کنم، مثل کاری که اینجا انجام دادم. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم.
رج 5 تموم شد. حالا میخوایم رج 6 رو ببافیم. بافت رج 6 مثل بافت رج 2 هست. اولین رج انداختن طرحمون، بافتی که اینجا داشتیم. الان من اینجا این روی این ببینید این صدا یک پایه شد که دیگه دو طرفش هم 2 تا پایه برجسته از پشت بود، مثل این پایه اینجا. الان من میام داخل هم جایی که بحث زدم اولین پایه هم هست، یک پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره و همونجا یه پایه بلند دیگه میبافم. بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت، این قسمت 7 تا پای بلند برجسته از جلو، و دوباره 7 تا 2 تا پایه برجسته از پشت. حالا همینو دیگه تا پایین رج تکرار میکنیم. الان من داخل این پایه یه پایه بلند، 2 تا زنجیره، یه پایه بلند دیگه همینجا میبافم و بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت، و این قسمت 7 تا پای بلند برجسته از جلو، اینجا هم 2 تا پای بلند برجسته از پشت و از اینجا دوباره مثل این تکراره. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب رج 6 تموم شد. رج 7 تکرار رج 3 هست، یعنی کاری که از اینجا این رج کاری که اینجا انجام دادیم. الان من اینجا شروع رج 1 2 زنجیره میزنم، داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 7 تا پایه دوبل یا پایه بلند میبافم. خب 7 تا پایه بلند رو که بافتم، اینجا 2 تا پایه برجسته از پشت می بافم و این قسمت اینجا و اینجاش رو باید کاهش بدیم، مثل کاری که اینجا انجام دادیم. روی پایه اول یه برجسته یه نیمه، روی پایه دوم هم یه برجسته یه نیمه. حالا 2 تا رو با هم یکی میکنیم و این قسمت 3 تا پایه برجسته از رو ثابت بافته میشه. خب حالا این 2 تا رو هم دوباره با هم یکی میکنیم و اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از پشت میبافیم و دیگه این قسمت رو تا پایین رج تکرار میکنیم. الان رسیدیم به اینجا، کاری که اینجا انجام دادیم و اینجا باید تکرار کنیم. همین دیگه تا پایین رج تکرار میکنیم. حالا از اینجا به بعدش دیگه تکراره. ببینید ما از اینجا که بافتمون رو شروع کردیم، از رج 2 طرحمون رو شروع کردیم به انداختن. خب حالا تا رج 5 و از رج 5 دوباره تکرار رج 2 بود، رج 6 بود و اینجا رج 7 هست، تکرار رج 3 است و حالا ما همینو انقدر تکرار میکنیم، یعنی این 4 تا رج از رج 2 3 4 و 5 این 4 تا رج رو انقدر تکرار میکنیم تا اینکه
قد کلاه ما به دست بیاد و هر بار که این 4 تا رج کامل میشه این اول رج جا به جا میشه. یعنی ما اون رج اول بار که میخواستیم طرحمون رو ببافیم اول رج این 7 تا پایه بود که میبافتیمشون، ولی الان اول رج این قسمته که یه پای بلند 2 زنجیر یه پای بلندمون رو بافتیم. بعد از اینکه این 4 تا رج رو بافتیم دوباره اینجا اول رج میاد به جایی که مثل اینجا که 7 تا پای بلند می بافتیم. خب حالا رج 7 رو که تمام کردیم، رج 8 دوباره این قسمت اینجا روی این 7 تا پای بلند برجسته می بافیم. این 2 تا که برجسته از پشت همیشه ثابت بافته میشه و این قسمت دوباره 2 تا کاهش داریم، این سمت و این سمت که تبدیل میشه به 3 تا پایه و اینجا هم دوباره 2 تا پایه برجسته از پشته. رج 9 دوباره روی اینا هر کدوم اینجا 7 تا پایه بلند برجسته از جلو بافته میشه، اینجا 2 تا پایه بلند برجسته از پشت و این قسمت که شده 3 تا پایه رو با هم یکی میکنیم و اینجا هم دوباره 2 تا پایه برجسته از پشت میبافیم و رج 10 که دوباره میره به سومین قسمت از این تکرار 4 رج و اول رج ما 7 پایه برجسته از پشت رو باید ببافیم. خب الان من رج 7 رو 8 و 9 رو می بافم که این 4 رج که از رج 6 شروع شده کامل میشه و رج 2 رو که اول اون 4 رج هست و این اول رج تغییر میکنه رو بهتون نشون میدم. من رج 7 رو به همون ترتیبی که گفتم بافتم و گفتم شاید شفاهی بهتون توضیح دادم متوجه نشیم و بیام رج به رج بهتون نشون بدم. خب پایین رج 7 من میام توی اولین پایه رج که اینجا بافتیم بس میزنم، بس میشم به رج 8. شروع رج 8 2 تا زنجیره میزنم، این قسمت 7 تا پایه برجسته از جلو میبافم. خب بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت می بافم. حالا اینجا کاهش میدم 5 تا پایه رو به 3 تا پایه تبدیل می کنم و اینجا 2 تا رو با هم یکی می کنم، این وسط یه دونه رو ثابت می بافم و بعد دوباره این 2 تا رو با هم یکی می کنم و 2 تا پایه برجسته از پشت می بافم. همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. رج 8 رو بافتم. حالا برای بافت رج 9 اول این قسمت 7 تا پایه بلند برجسته از رو می بافیم. هفتا رو که بافتیم این قسمت 2 تا پای بلند برجسته از پشت می بافیم. حالا اینجا این 3 تا پایه رو با هم یکی می کنیم. روی هر کدوم یک پایه نیمه می زنیم و بعد 3 تا رو با هم یکی می کنیم. بعد این قسمت 2 تا پایه برجسته از پشت می بافیم و دیگه همینو تا پایان رج تکرار می کنیم. الان اینجا تکرار این قسمت هست. خب رج 9 رو تمام کردم. حالا رج 10 دوباره از همون
رج اولی است که از اون 4 تا رجی که گفتم تکرار میشه. یعنی الان رج 10 تکرار رج 2 و رج 6 هست که الان من این قسمت 7 تا پایه بلند میبافم. شروع رج 2 تا زنجیره، 7 تا پایه بلند برجسته از رو. خب حالا 2 تا پایه برجسته می بافم، 1 2. حالا روی این پایه که از یکی شدن این 3 تا پایه به وجود اومده، 1 پایه بلند می بافم، 2 تا زنجیره و 1 پایه بلند دیگه همینجا می بافم و بعد این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از پشت می بافم به این شکل و همین رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنین. الان اینجا باید 7 تا پایه بلند برجسته از جلو ببافم، 2 تا پایه بلند برجسته از پشت، روی این پایه 1 پایه بلند و زنجیر 1 پایه بلند ببافم و این قسمت 2 تا پایه بلند برجسته از پشت. حالا دیگه خوب متوجه شدید که میگم تکرار این 4 رج یعنی چی. یعنی الان من رج 10 تکرار رج 2 بود که اینجا بافتم، رج 11 میشه تکرار رج 3، رج 12 میشه تکرار رج 4، رج 13 میشه تکرار رج 5 و من این 4 تا رج رو دیگه که ببافم که ببینید اینقدر میشه، اینقدر میشه اندازش تقریبا 4 یا 5 سانت میشه و من دیگه اندازه همین 4 تا رج که ببافم، یعنی از رج 10 تا رج 13 قد کلاه هم دیگه به دست میاد و بیشتر از این نمیخوام کلاه هم بالا بیاد و بعد باید پایه ها رو کم کنیم و کلاهمون رو جمع کنیم. قسمت پایین کلاه هم بافتش رو بعد از اینکه اینجا کلاه رو جمع کردیم شروع کنیم و این قسمت پایین کلاه هم تقریبا 4 یا 5 سانت هست. پس این 4 یا 5 سانت هم به ارتفاع کلاهتون اضافهش کنین، قد کلاهتون اضافهش کنین. خب الان من رج 10 رو که الان بافتم اینقدرش رو بهتون کامل میکنم، رج 11 12 و 13 رو هم میبافم، بعد میریم برای جمع کردن کلاه. خب من الان رج 13 رو تموم کردم. الان دیگه ببینید قد کلاه هم اینجا الان این قسمت کلاه هم 12 سانت هست. 5 سانت هم که قسمت پایین کلاه رو در نظر بگیرین که بعد از تمام کردن این بافت شروع میکنیم بافتش رو، 17 سانت میشه قد کلاه من که دیگه کافیه و بیشتر از این نمیخوام قد کلاه هم بالا بیاد. حالا و الان دیگه میخوام تعداد پایه هم رو کم کنم و کلاه هم رو جمع کنم. ولی اگه شما باز به نسبت ضخامت نخ و قلابتون و یا دستبافتتون که سفت میبافین این قسمتتون کوتاه و کوچیک هست، میتونید 4 رج دیگه همین بافت رو ادامه بدین و این برگتون رو مثل این برگ کامل کنین و بعدش بیاین با همدیگه کلاه رو جمع کنیم. حالا برای جمع کردن کلاه از اینجا به بعد دیگه من میخوام کلاه هم رو جمع کنم دیگه. پس اینجا دیگه یه برگ دیگه مثل این قسمت رو شروع نمی کنم. میام دور این پایه که حاصل یکی شدن این 3 تا پایه بوده 1 پایه بلند برجسته از رو می بافم، 2 تا پایه برجسته از پشت، این قسمت 7 تا پایه بلند برجسته از رو، بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت.
و همین بافتو ببینید از اینجا تا اینجا همین الگو رو تا پایین رنج دیگه تکرار میکنه. الان من اینجا روی این یک پای بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا برجسته از پشت، 7 تا برجسته از رو، 2 تا برجسته از پشت و دوباره یک پای برجسته از رو. خب اون رنج رو تمام کردم. برای بافت اینجا شروع رنج 2 تا زنجیره میزنم روی این پای برجسته از رو، یک پای برجسته از رو میبافم، 2 تا پای برجسته از پشت میبافم این قسمت. اینجا یه دونه کاهش، 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم، 3 تا پایه برجسته از رو، یه دونه کاهش، 2 تا پایه برجسته از پشت و همینو دیگه تا پایان رنج تکرار میکنیم. الان من اینجا یک پایه برجسته از رو میبافم، 2 تا برجسته از پشت، اینجا یه دونه کاهش، 3 تا برجسته از پشت ثابت و یه دونه کاهش. همینو دیگه به ترتیب تا پایان رنج تکرار میکنیم. خب توی این رنج دوباره ما روی این پای بلند برجسته از رو یک پای بلند برجسته از رو میبافیم، بعد 2 تا پای بلند برجسته از پشت و اینجا یه دونه کاهش، یه دونه برجسته از رو، دوباره یه دونه کاهش و این قسمت 2 تا پای بلند برجسته از پشت. بعدم که دیگه تکرار همین الگو تا پایین رنج. الان اینجا یک برجسته از رو، 2 تا برجسته از پشت و اینجا یه دونه کاهش، یه دونه برجسته از رو، دوباره یه دونه کاهش، 2 تا زنجیره زدم شروع رنج روی این پایه برجسته از رو، یک پایه برجسته از رو، بعد 2 تا پایه برجسته از پشت، اینجا 3 تا پایه رو با هم یکی میکنیم، 1 2 3 با هم یکی میشن و 2 تا پایه برجسته از پشت. همین الگو رو دیگه تا پایان رنج تکرار میکنیم. خب توی این رنج ما میایم شروع اول بست میزنیم، شروع رنج 2 تا زنجیره میزنیم روی این پایه برجسته، یک پایه برجسته از رو، بعد 2 تا پایه برجسته از پشت، اینجا یک پایه برجسته از رو، دوباره 2 تا پایه برجسته از پشت. همینو دیگه تکرار میکنیم. یک در میون یک پایه بلند برجسته از رو، بعد 2 تا پایه بلند برجسته از پشت، دوباره یک پایه بلند برجسته از رو. به هم ترتیب دیگه اینو تا پایان رنج تکرار میکنیم. خب این رنج تکرار رنج قبلیه. پایه ها به همون شکلی که هستن همشون بافته میشن. پایه برجسته از رو، 2 تا پایه برجسته از پشت، یک پایه برجسته از رو، دوباره 2 تا پایه برجسته از پشت و همین رو دیگه تا پایان رنج تکرار میکنیم. این ترتیب. برای بافت رنج آخر شروع رنج 2 تا زنجیره میزنیم روی این پایه برجسته از رو، یک پایه برجسته از رو میبافیم. حالا این 2 تا پایه برجسته از پشت 2 تاشون با هم بافته میشن و یک
پایه برجسته از پشت اینجا بافته میشه. بعد روی پایه برجسته از رو یک پایه برجسته از رو. دوباره این دو تای پایه برجسته از پشت با هم بافته میشن. همین باف دیگه تا پایان رشت تکرار میشه. یا میتونید اینجا اولین پایه برجسته از پشت رو ببافید، پایه برجسته از پشت و دوم رو دیگه کاری بهش نداریم، رهاش میکنیم، میایم روی پایه برجسته از رو یک پایه برجسته از رو. اینجا دوباره اولیش رو میبافیم، دومی رو کاری بهش نداریم. این هم میتونیم به این شکل کاهش بدیم، هم میتونیم به این شکل کاهش بدیم. به هم ترتیب دیگه این پایه های برجسته از پشت رو کاهش میدیم تا پایان رج. این رج رو که تا آخر به این شکل بافتیم، توی اولین پایه رج بست میزنیم، یه دونه زنجیره میزنیم، این نخ رو یکم بلند برای جمع کردن بالای کلاه قیچی میکنیم. از توی این حلقه درش میاریم، اینجا محکم میکنیم. حالا نخمون رو اینجا سوزن میکنیم به این شکل و سوزن را به این ترتیب دونه دونه از ما بین پایه ها رد میکنیم تا برسیم به همون قسمتی که شروع کردیم. خب این نخ رو میکشیم و دوباره خب رسیدم به قسمت شروع کارم. بعد این نخ رو محکم میکشم. خب نخم پاره شد. این نخ رو که کشیدیم میبریم این قسمت پشت کار و گرهش میزنیم. من درستش کنم برگردم. خب ببینید کامل اینجا بالای کلاه بسته شد و بافتمون در نهایت به این شکل میشه که یک بافت زیبا و شیکی است. حالا در ادامه میخوایم این قسمت پایین کلاه رو با هم دیگه ببافیم. برای وصل کردن نخ ما اول یک گره ایجاد میکنیم، قلاب رو میبریم داخل گره و از هر جا که دوست داشته باشیم میتونید اینو وصل کنید و من از اولین پایه‌ای که این بافتم رو شروع کردم از همینجا وصل میکنم. قلاب رو میبرم داخل، این نخ رو میگیرم میارم بیرون، از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم، به اصطلاح بست میزنم. حالا یه دونه زنجیره میزنم، از همون جایی که نخ رو وصل کردیم شروع به باف میکنیم و پایه کوتاه میبافیم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم به این شکل. فقط اینجا چون زنجیره زدیم و توی حلقه پشتیش بافت انجام دادیم یکم تنگ شده و بافتن سخت میشه. به همین صورت داخل هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. همین رو تا پایین رج ادامه میدیم. خب توی هر پایه یک پایه کوتاه که بافتم، حالا میام توی اولین پایه بست میزنم و وصل میشم به رج بعدی. یه دونه زنجیره میزنم، از همونجا بافت پایه کوتاه رو شروع میکنم و توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. همین بافت رو تا آخر رج ادامه میدم. همین بافت پایه کوتاه رو چند رج ادامه میدین که میخوایم قسمت کش بافتتون بلندتر بشه. من تقریبا 5 رج اینو ادامه میدم و ادامهش رو با هم میبافیم. خب به اندازه 4 سانت که این قسمت پایین کلاه رو در نظر گرفته بودم که به همراه این قسمت بالاش کلا قد کلاه هم بشه 21 سانت، این بافت رو انجام دادم و میبینید که 6 رج بافت پای کوتاه رو انجام دادم. حالا اینجا که توی اولین پایه رج بست زدم، یه دونه زنجیره میزنم و این نخ رو قیچی میکنم
دیگه بافت رو از اینجا نمیخوایم ادامه بدیم. اینجا محکمش میکنم و این ادامه نخ رو اینجا مابین بافت پنهانش میکنم. خب این که از این. حالا ما میایم اینو این وسط قرارش میدیم که اینجا که اتصال رجه هست بیفته پشت کلاه و بعد میایم از همینجا میشمارین 12 تا پایه به این سمت اینجا رو علامت میزنین و 12 تا پایه هم از اینجا میشماریم به این سمت و اینجا رو هم علامت میزنیم. خب ببینید این علامت ها رو مشخص کردم. حالا میام اینجا این پایه رو که علامت زدم از پایه بعدش نخم رو وصل میکنم، یه دونه زنجیره میزنم و شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم مثل رجهای قبلی که توی هر پایه یک پایه کوتاه بافتیم و این بافت رو به ترتیب ادامه میدیم دور تا دور بافتمون تا برسیم به اینجایی که علامت زدیم. خب من اینو ادامه میدم تا برسم به اون قسمت. خب ببینیم من این بافت رو ادامه دادم تا رسیدم کنار این پایه‌ای که علامت زده بودم. حالا یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم و دوباره روی هر پایه یه پایه کوتاه میبافم. همینو دیگه اینقدر تکرار میکنیم به اندازه پهنایی که میخوایم به دست بیاد روی کلاه. یعنی الان من اینو به هم شکل میبافم دور تا دور تا برسم به اینجا که رسیدم زنجیر میزنم، کارو برمیگردونم، بافتو ادامه میدم دور تا برسم به اینجا و من تقریبا این بافت رو 5 رج ادامه میدم. خب ببینید این رج رفت و برگشتی رو 5 بار تکرار کردم. حالا توی این رج میخوایم قسمت جا دکمه رو مشخص کنیم، به این که میخوایم اینجا دکمه رو بذاریم. من زنجیر میزنم، کار رو برمیگردونم و اول رج 4 تا با یک کوتاه میبافم، 1 2 3 و 4 تا پای کوتاه رو که بافتم 1 2 3 به اندازه دکممون 3 تا زنجیره میزنم، 3 تا پایه رو اینجا رها میکنم و از پایه 4 بافت پای کوتاه رو ادامه میدم. همین بافت پای کوتاه رو ادامه میدم تا برسم به این سمت کلاه و اینجا ببینید که این جا دکمه ای قشنگ اندازه این دکمه باشه به این شکل. خب هم بافت پای کوتاه رو ادامه بدیم تا برسیم به این سمت اگه از اینجا بشمارید 1 2 3 4 تا پای کوتاه بافته بشه مثل این و 1 2 3 تا پایه رو هم رها کنیم. پس اینجا ما این بافت رو ادامه میدیم تا اینجا که ببینید 7 تا پایه مونده به این آخر. تا این پایه بافت رو انجام میدیم و اینجا قسمت جا دکمه هست. من اینو میبافم و اینجا رو بهتون نشون میدم. خب بافت تا این سمت ادامه دادم. الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه مونده به این آخر. 3 تا زنجیره میزنم، بعد 1 2 3 تا پایه رو رها میکنم، از پایه 4 شروع به بافت میکنم و 4 تا پایه کوتاه میبافم به این شکل. حالا برای بافت رج بعدی زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، اینجا 4 تا پایه کوتاه رو میبافم، 1 2 3 4 تا پای کوتاه رو که بافتیم. حالا توی این قسمت که 3 تا زنجیره زدیم پای کوتاه می بافیم 3 تا، 1 2 3 و بعد از اینجا دوباره بافت پای کوتاه رو
ادامه میدیم تا برسیم به اون سمت هم که رسیدیم همین بافت رو انجام میدیم و بعد این رج رو به اندازه‌ای که میخوایم بهنه بالا اومدن این قسمت کلاهتون باشه ادامه میدین که من 4 رج این بافت رو ادامه میدم. خب من این رج رفت و برگشتی بعد از این زنجیرها رو 4 رج که تکرار کردم، بعد اومدم روبروی همین جایی که جا دکمه ای رو مشخص کردم دکمم رو دوختم. فقط من یکم این دکمه رو ببینید پایین تر دوختم. اگه بالاتر بدوزید که قشنگ این جای دکمه بیفته این قسمت روی اولین رج پای بلندتون، خیلی کلاتون وقتی که اینجا دکمه رو میبندید بهتر خودش رو نشون میده. ببینید وقتی که به این شکل کلاه رو میذارید اینجا باید بیاد بالاتر تا این قسمت بهتر وایسه و یکم هم بستگی به نختون داره. اگه شل باشه آویزون میفته و اگر نختون صفر باشه که اینجا پای کوتاه میبافیم و بافتتون صفر در باشه و اینکه دستتون هم صفر در بگیرید این بافت خودشو صفر در میگیره و زیباتر میشه. حالا من انتهای کار رو توی زاویه دیگه بهتون نشون میدم. خب اینم از بافت کاملمون که به این صورت هست. اینجا دو طرف دکمه ها هست، اینجا هم این قسمت آفتابی کلاه هست. کلاه گرم هست، گرم کن هست که بالاش یه کم بلند بافتیم که آفتابگیر هم هست و آفتاب توی چشم و صورت نمیافته. اینم از آموزش امروزمون. امیدوارم که دوستش داشته باشید و ببافید و لذت ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.